خوش بر رو نیست؟ تحصیل کرده نیست؟ مشکل چیه؟ در حقیقت مشکل اینه که دایی نیلم برای پسرش عادل نیلم خواستگاری کرده. شما مگه میخواین از منور بپرسین؟ ما فقط منتظر بودیم که نیلم به زودی درساشو تموم بکنه. موضوع به این بزرگی و خودتون تصمیم گرفتین؟ با بزرگای خونه هم مشورت نکردین؟ دیدی اقبال؟ ما پیش اینا یه ذرم ارزش نداریم. نسرین، منور، شما که حداقل باید به ما میگفتین. داداش اقبال، منتظر فرصت مناسب بودیم تا بهتون بگیم. اما خب امروز آبجی فردوس حرفشو پیش کشید. واسه همین نسرین هم اینا گفت. آیا شما به فرهان واسه ازدواج عادل و نیلام بله رو دادین؟ بله داداش اقبال، تا یه حدی بله رو گفتیم.